چرا اکبر گنجی اکبر هاشمی رفسنجانی رو عالی جناب سرخپوش و اطرافیانش رو عالی جنابان خاکستری پوش خطاب کرد؟ چاپ مقالات و انتشار کتاب عالی جناب سرخپوش چه تأثیری در زندگی سیاسی هاشمی رفسنجانی و همینطور جنبش اصلاحات گذاشت؟ موافقین و مخالفین نوشته های اکبر گنجی چه نکاتی رو برای دلیل موضع‌گیری هاشون بیان کردن؟ انتشار کتاب عالی جناب سرخپوش چه سرنوشتی رو برای نویسنده اثر رقم زد؟ قاب تاریخ رو میبینید به روایت من محمد ناظمی تا به جواب این سوالها برسیم. کتاب عالی جناب سرخپوش و عالی جنابان خاکستری نوشته اکبر گنجی یکی از جنجالی ترین آثار سیاسی تاریخ معاصر ایرانه که سال 1378 تو اوج جنبش اصلاحات منتشر شد. این اثر که با عنوان فرعی آسیب شناسی گذار به دولت دموکراتیک توسعه گرا چاپ شد، مجموعی از مقالات، یادداشت‌ها و مصاحبه‌های گنجیه که قبلتر تو روزنامه‌های اصلاح طلب به ویژه صبح امروز منتشر شده بودند. اکبر گنجی روزنامه‌نگار و از فعالان جنبش دوم خرداد تو این کتاب خیلی تند و بی‌سابقه عملکرد اکبر هاشمی رفسنجانی رئیس جمهور اسبق ایران از سال 1368 تا 1378 و رئیس وقت مجمع تشخیص مصلحت نظام رو نقد کرد. اون هاشمی رو به عنوان چهره‌ای محوری در ساختار قدرت معرفی کرد و اتهاماتی مثل نقش در قتل‌های زنجیره‌ای، فساد اقتصادی و سوء مدیریت سیاسی رو به اون نسبت داد. این کتاب نه فقط به خاطر محتوای انتقادیش، بلکه به خاطر زمان و زمینه انتشارش به یکی از نقاط عطف در تاریخ سیاسی و مطبوعاتی ایران تبدیل شد. برای درک اهمیت کتاب عالی جناب سرخپوش باید به بستر تاریخی و سیاسی زمان انتشار و قبلتر از اون اشاره کنیم. دهه 1370 تو ایران به ویژه بعد از پایان جنگ ایران و عراق و مرگ آیت الله خمینی در سال 1368 دوره‌ای بود مملو از تحولات عمیق سیاسی و اجتماعی. هاشمی رفسنجانی که تو این زمان به عنوان رئیس جمهور انتخاب شد، با شعار سازندگی و توسعه اقتصادی تلاش کرد کشور رو از ویرانی‌های جنگ به سمت بازسازی هدایت کنه. اما این دوره با انتقادهایی هم همراه بود. از جمله افزایش نابرابری اقتصادی، رشد فساد در ساختارهای دولتی و سرکوب بعضی از صداهای مخالف. بعد از پایان دوره ریاست جمهوری رفسنجانی در سال 1376، پیروزی محمد خاتمی تو انتخابات با شعار اصلاحات و آزادی بیان فضای سیاسی رو به نوعی دگرگون کرد. این پیروزی که به جنبش دوم خرداد معروف شد، نویدبخش دوره‌ای از گشایش سیاسی بود. روزنامه‌های اصلاح طلب مثل صبح امروز، جامعه و نشاط خیلی سریع تبدیل شدن به تریبون‌هایی برای طرح مطالبات دموکراتیک و نقد گذشته. این وسط افشای قتل‌های زنجیره‌ای در پاییز 1377، یعنی قتل‌های هدفمند نویسندگان، روشنفکران و فعالان سیاسی مثل داریوش فروهر، پروانه اسکندری، محمد مختاری و محمد جعفر پوینده شوک بزرگی به جامعه وارد کرد و بحث درباره نقش نهادهای امنیتی و چهره‌های پشت پرده رو داغ‌تر کرد. وزارت اطلاعات تو اطلاعیه رسمی مسئولیت این قتل‌ها رو به عناصر خودسر تو این نهاد نسبت داد. اما خیلی از اصلاح طلبان و روزنامه‌نگاران از جمله گنجی این توضیح رو ناکافی دونستن و دنبال این بودن که ریشه‌های عمیق‌تر این جنایات رو کشف و افشا کنن. اکبر گنجی تو این فضا و در اون دوره به عنوان یکی از پیشگامان روزنامه‌نگاری تحقیقی و انتقادی شناخته می‌شد. اون که قبلتر از حامیان انقلاب بود و در دهه 1360 در نهادهای انقلابی فعالیت داشت و حتی بعضی از اقداماتش به خصوص در مورد مبارزه با بی‌حجابی معروف بود، تو دهه 1370 به منتقد سرسخت نظام اقتدارگرا تبدیل شد. گنجی با نوشتن مقالاتی تو روزنامه‌های اصلاح طلب به ویژه بعد از افشای قتل‌های زنجیره‌ای شروع به طرح پرسش‌هایی کرد که تا قبل از اون خط قرمز محسوب می‌شدند. اون معتقد بود که برای گذار به دموکراسی باید ساختارهای پنهان قدرت و فساد رو افشا کرد. کتاب عالی جناب سرخپوش
اوج این رویکرد انتقادی بود. این اثر فقط هاشمی رفسنجانی را هدف نگرفت، بلکه به طور غیر مستقیم کل ساختار سیاسی جمهوری اسلامی رو به چالش کشید. گنجی تو این کتاب هاشمی رو به عنوان عالی جناب سرخپوش و اطرافیانش رو به عنوان عالی جنابان خاکستری معرفی کرد. القابی که به ترتیب به قدرت مطلق و شبکه‌های پنهان حامی اون اشاره داشت. در مرحله اول عنوان عالی جناب سرخپوش و عالی جنابان خاکستری توجه زیادی رو جلب کرد که هم بار نمادین و کنایی داشت و هم به نوعی تأثیر زیادی در بیشتر دیده شدن و خونده شدنش گذاشت. اما چرا گنجی این لقب خاص رو انتخاب کرد؟ چه ریشه های تاریخی و نمادینی پشتش پنهان بود و چطور این عنوان به ابزاری برای انتقال پیام سیاسیش تبدیل شد؟ اکبر گنجی اون زمان به دنبال زبانی بود که هم تأثیرگذار باشه و هم بتونه پیچیدگی‌های قدرت تو ایران رو به شکلی قابل فهم برای عموم مردم نشون بده. اون اواخر دهه 1370 به این نتیجه رسید که برای افشای اون چیزی که اسمش رو ساختارهای پنهان قدرت گذاشته بود، باید به سراغ چهره‌ای بره که هم در تاریخ انقلاب نقش کلیدی داشت و هم زمان نوشتن کتاب همچنان نفوذ گسترده‌ای تو پشت پرده داشت. هاشمی رفسنجانی با سابقه طولانی در سیاست ایران، از جمله حضور در کنار خمینی در دوران انقلاب، فرماندهی جنگ ایران و عراق و بعد ریاست جمهوری، گزینه ایدئال برای این نقد بود. گنجی با انتخاب عنوان عالی جناب سرخپوش قصد داشت تصویری چند لایه از هاشمی ارائه بده، شخصیتی که هم به ظاهر محترم و عالی رتبه است و هم به طور نمادین با رنگ سرخ که میتونه به قدرت، خون یا اقتدار مطلق اشاره داشته باشه تعریف میشه. گنجی میخواست نشون بده که هاشمی برخلاف تصویر عمومیش به عنوان سردار سازندگی، در پشت پرده تصمیمات مهمی رو هدایت میکنه که به ضرر دموکراسی و شفافیت در ایران تمام شده. علاوه بر این، گنجی با این عنوان دنبال ایجاد یک شوک فرهنگی و سیاسی بود. تو فرهنگ سیاسی ایران استفاده از القاب معمولاً برای احترام به شخصیت‌های مذهبی یا سیاسی به کار گرفته میشه. اما گنجی با وامگیری لقب عالی جناب و ترکیبش با سرخپوش نوعی طعنه و کنایه رو وارد بحث کرد که هم باعث جلب توجه خواننده‌ها میشد و هم اونها رو به بیشتر فکر کردن درباره معنای عمیق‌تر این عنوان وادار می‌کرد. اون میخواست مخاطب رو از حالت انفعال خارج و ترغیبشون کنه درباره نقش واقعی هاشمی در نظام سوالات بیشتر و اساسی تر بپرسن. ریشه عنوان عالی جناب سرخپوش به شخصیت تاریخی کاردینال آرمان ژان دو پلسی دو ریشلیو، معروف به کاردینال ریشلیو برمیگرده. ریشلیو که تو قرن 17 به عنوان وزیر اول پادشاه لویی 13 فرانسه خدمت میکرد، یکی از قدرتمندترین سیاستمداران تاریخ اروپا بود. اون به دلیل لباس سرخ کاردینالیش که نماد مقام مذهبی و سیاسی اون بود، به عالی جناب سرخپوش معروف بود. ریشلیو نه فقط یه شخصیت مذهبی، بلکه مغز متفکر سیاسی بود که با ایجاد سیستم متمرکز حکومتی نفوذ اشراف رو کم و قدرت پادشاه رو تقویت کرد. اما این قدرت با جنجال‌هایی هم همراه بود. اون به بیرحمی سرکوب مخالفان و استفاده از جاسوسان و شبکه‌های اطلاعاتی برای حفظ سلطه‌اش شهرت داشت. گنجی با الهام از این شخصیت تاریخی هاشمی رو به ریشلیوی ایران تشبیه کرد. همونطور که ریشلیو در پشت پرده قدرت فرانسه عمل می‌کرد و از ابزارهای مختلف برای تثبیت اقتدارش استفاده می‌کرد، گنجی معتقد بود که هاشمی هم تو ایران نقشی مشابه ایفا می‌کنه. عنوان عالی جناب سرخپوش فراتر از یه لقب ساده، بار نمادین عمیقی داشت که با فضای سیاسی ایران تو دهه 1370 همراستا بود. تو این دوره جنبش اصلاحات تلاش میکرد تا با شعارهایی مثل شفافیت و دموکراسی ساختارهای اقتدارگرای نظام رو به چالش بکشه. گنجی به عنوان یکی از اعضای این جنبش معتقد بود که بدون افشای نقش چهره‌هایی مثل هاشمی امکان گذار به دموکراسی وجود نداره. اون هاشمی رو نمادی از سیستمی میدونست که در ظاهر دموکراتیک عمل میکنه، اما در باطن با شبکه‌ای از قدرت‌های پنهان اداره میشه. بخش عالی جنابان خاکستری هم مکمل این عنوان بود و به اطرافیان هاشمی و شبکه‌ای از افراد با نفوذ اشاره داشت که در سایه اون عمل میکردن. رنگ خاکستری
به عنوان نمادی از ابهام و پنهانکاری نشون دهنده کسایی بود که گنجی اونها رو به عنوان حامیان یا مجریان سیاست‌های هاشمی معرفی می‌کرد بدون اینکه مستقیما در مرکز توجه باشن. این ترکیب تصویری از یه ساختار سلسله مراتبی ارائه میداد که تو اون هاشمی در رأس قرار داشت و گروهی از افراد کمتر شناخته شده اما تأثیرگذار اون رو پشتیبانی می‌کردن. کتاب عالیجناب سرخپوش و عالیجنابان خاکستری در واقع مجموعه‌ای از نوشته‌های پراکنده گنجی بود که طی سالهای 1377 و 1378 تو مطبوعات اصلاح طلب منتشر شده بودند. این مجموعه شامل 48 یادداشت، مصاحبه و 6 ضمیمه بود که تو 265 صفحه گردآوری شد. ایده گردآوری این مطالب در قالب کتاب بعد استقبال زیاد از مقاله اصلی در روزنامه صبح امروز شکل گرفت. گنجی با همکاری انتشارات طرح نو که یکی از ناشران فعال در زمینه آثار روشنفکری و سیاسی بود، این مقالات رو در قالب کتاب درآورد. انتشارات طرح نو که تو دهه 1370 به عنوان یک ناشر پیشرو در چاپ کتاب‌های انتقادی و روشنفکری شناخته میشد، نقش مهمی تو چاپ این کتاب داشت. این انتشاراتی قبلتر آثاری از نویسنده‌هایی مثل عبدالکریم سروش و سعید حجاریان رو منتشر کرده بود و از حمایت ضمنی وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی تحت مدیریت عطاالله مهاجرانی هم برخوردار بود. مهاجرانی که خودش از چهره‌های اصلاح طلب بود، سیاستی لیبرال تو حوزه نشر رو دنبال می‌کرد و این امکان رو فراهم کرد که کتاب‌هایی مثل عالیجناب سرخپوش مجوز انتشار بگیرن. کتاب بهار 1378 به بازار اومد، با اینکه بعضی از منابع زمان دقیق‌تر رو تابستون همون سال ذکر کردن. این زمانبندی با تحولات سیاسی مهمی هم راستا بود. انتخابات مجلس ششم قرار بود بهمن همون سال برگزار بشه و اصلاح طلبها تلاش می‌کردن که قدرتشون رو تثبیت کنن. انتشار کتاب تو این مقطع به عنوان قسمتی از کارزار فکری اصلاح طلبان برای افشای اون چیزی که ساختارهای اقتدارگرا بهش میگفتن قابل تفسیره. توزیع اولیه کتاب با استقبال چشمگیری مواجه شد. گزارش‌ها میگه که در 2 سال اول این اثر 54 بار تجدید چاپ شد، رقمی که در تاریخ نشر ایران کم نظیر بود. کتاب تو کتاب فروشی‌های تهران و شهرهای بزرگ خیلی سریع پخش شد و نسخه‌های اولیه اون به خاطر تقاضای بالا کمیاب شدند. گزارش‌هایی هم هست از فروش غیر رسمی و زیرزمینی نسخه‌های کپی شده که نشون میده استقبال از این کتاب در چه حدی بوده. البته این وسط نقش روزنامه‌های اصلاح طلب برای تبلیغ کتاب رو نمیشه انکار کرد. مردم روزنامه خون اون دوره و تشنه به شنیدن مطالب جدید که به نوعی نقد ساختار قدرت رو در خودش داشت، باعث شدن این کتاب خوب دیده و خونده بشه. یکی از جنجالی ترین بخش‌های کتاب اتهاماتیه که گنجی درباره نقش هاشمی در قتل‌های زنجیره‌ای مطرح می‌کنه. این قتل‌ها که در دهه 1370 اتفاق افتاد و پاییز 1377 افشا شد، شامل ترور هدفمند روشنفکران و نویسندگانی مثل داریوش فروهر، پروانه اسکندری، محمد مختاری و محمد جعفر پوینده بود. گنجی معتقد بود که این جنایات نمیتونستن بدون اطلاع یا تایید چهره‌های ارشد نظام از جمله هاشمی انجام بگیرن. اون تو کتابش می‌نویسه در دوران 8 ساله صدارت آقای هاشمی حدود 80 تن به وسیله محفل‌های اطلاعاتی و به علل سیاسی به قتل رسیدند که معروفترین آنها قتل سعیدی سیرجانی، فروهرها، مختاری و پوینده است. آیا میتوان باور کرد که عالیجناب سرخپوش از این جنایات بیخبر بوده باشد؟ گنجی تو بخش دیگه از کتاب استدلال میکنه که این قتل‌ها بخشی از سیاستی بزرگتر برای سرکوب مخالفان بود و هاشمی به عنوان مغز متفکر این سیستم عمل کرده. قتل‌های زنجیری تصادفی نبودند. اینها بخشی از پروژه‌ای بودند که عالیجناب سرخپوش و عالیجنابان خاکستری برای حذف فیزیکی هر صدای مخالفی طراحی کرده بودند. گنجی تو صفحه 56 کتاب سوالاتی رو مطرح میکنه که هاشمی رو به قتل‌ها ارتباط بده. البته همانطور که ادعای عدم اطلاع فلاحیان از اقدامات سعید امامی برای مردم غیر قابل قبول است، ادعای عدم اطلاع هاشمی رفسنجانی از اقدامات فلاحیان نیز غیر قابل قبول است.
هاشمی رفسنجانی مدعی است که تاریخ دستور برکناری سعید امامی از معاونت امنیتی را در دفتر خاطرات خود ثبت کرده است. اما پرسش این است که اگر مدعای هاشمی صحت دارد، فلاحیان چرا از دستور وی سرپیچی کرد و آن را نادیده گرفت؟ هاشمی نمیتواند اقدامات فلاحیان را به طور کلی از سر خود باز کند و بگوید هیچ اختیاری در وزارت اطلاعات نداشته است. گنجی با این اتهامات هاشمی را از چهره‌ای که به توسعه اقتصادی شهرت داشت به شخصیتی تبدیل کرد که سایش با خشونت و سرکوب گره خورده. البته اون هیچ سند مستقیمی ارائه نکرد، اما با تکیه به فضای سیاسی اون زمان و اطلاعیه وزارت اطلاعات که قتل‌ها رو به عناصر خودسر نسبت داده بود، استدلال کرد که همچین اقداماتی بدون تایید سطوح بالا ممکن نیست. اون حتی تو نوشته‌ای با آوردن چند بیت از شعر معشوق چون نقاب ز رخ در نمی کشد، هر کس حکایتی به تصور چرا کند، هاشمی رفسنجانی رو به مناظره دعوت و ادعا میکنه اگر در این مناظره نتوانم وقوع قتل‌ها در دوران ایشان را اثبات نمایم، حاضرم داوطلبانه روانه زندان شوم، اما در صورتی که وقوع قتل‌ها در دوران ریاست جمهوری ایشان را اثبات کردم، قضاوت نهایی در خصوص مدعیات و عملکرد آقای هاشمی با مردم خواهد بود، که البته هیچ وقت جوابی به این دعوت داده نمیشه. موضوع دوم انتقاد گنجی فساد اقتصادی و ثروت‌اندوزی تو دوران ریاست جمهوری هاشمی بود. گنجی معتقد بود که سیاست‌های سازندگی هاشمی که قرار بود کشور رو از ویرانی جنگ بازسازی کنه، به نابرابری اقتصادی و ایجاد شبکه‌ای از راندخوارها منجر شد. اون تو کتابش می‌نویسه ثروت‌اندوزی و قدرت طلبی در دوران سازندگی به اوج خود رسید و عالی جناب سرخپوش در مرکز این شبکه قرار داشت. در حالی که مردم در فقر بودند، نزدیکان او ثروت‌های کلان به جیب زدند. گنجی هاشمی رو نه فقط مسئول سوء مدیریت اقتصادی، بلکه متهم به ایجاد سیستمی میکنه که تو اون نزدیکانش از موقعیتش بهره برداری کردن. گنجی تو بخش دیگه از کتاب به طور خاص به پروژه‌های بزرگ عمرانی اشاره میکنه و اونها رو پوششی برای فساد میدونه. پروژه‌های عظیم سازندگی که با شعار توسعه تبلیغ میشد، در واقع فرصتی بود برای پر کردن جیب عالی جنابان خاکستری که زیر سایه عالی جناب سرخپوش عمل میکردند. گنجی در ادامه حملاتش به هاشمی تو یادداشتی با عنوان راندجویی و ثروت‌اندوزی 4 روز قبل از انتخابات مجلس ششم با متهم کردن هاشمی به فساد می‌نویسه کارشناسان اقتصادی 2 کارکرد مهم برای سیاست تعدیل اقتصادی در نظر می‌گیرند. اول، تخصیص بهینه منابع، دوم، حذف راند. این 2 کارکرد مهم سیاست تعدیل به دلیل شخصیت هاشمی در ایران به وقوع نپیوست. آقای هاشمی به طور جدی در تخصیص منابع دخالت می‌کرد و منابع را آنطور که خود می‌پسندید و تشخیص می‌داد توزیع می‌کرد. در 2 دهه گذشته بر اثر راندجویی طبقه جدیدی در جمهوری اسلامی شکل گرفته است. این طبقه نوکیسه در فرایند خصوصی سازی با خرید تقریباً مجانی بسیاری از صنایع ملی به ثروت‌های بادآورده دست یافت. در دوران سازندگی حتی به دستگاه‌های غیر اقتصادی و امنیتی اجازه داده شد با فعالیت اقتصادی نیازهای مالی خود را تأمین نمایند. در پرتو چنین مجوزی فسادهای کلانی به وجود آمد و خط ترانزیت مواد مخدر با هدف ثروت‌اندوزی و تخریب غربیان فعال شد. آقای هاشمی در پاسخ به پرسش دانشجویان در خصوص فعالیت‌های اقتصادی فرزندانشان می‌فرمایند بحث‌های اقتصادی که مطرح می‌کنند دروغ است. زندگی ما پیش از انقلاب از لحاظ دارایی از الان بهتر بود. زندگی متوسطی داریم. این خیلی مهم است که 20 سال از انقلاب بگذرد و خانواده‌ای که کارهای زیادی دستش بود، امکاناتش نسبت به قبل کمتر شود. وضع اقتصادی خانواده آقای هاشمی قبل از انقلاب چگونه بود؟ ایشان می‌فرمایند بنا داشتم برای اولین بار اتومبیل بخرم. یک پژو 404 دست دوم به صورت قسطی خریدم. یعنی قبل از انقلاب ایشان توان و امکان خرید یک اتومبیل نو را نداشتند، لذا به طور قسطی یک اتومبیل پژو دست دوم خریداری می‌کنند. گنجی همینطور به افزایش فاصله طبقاتی تو این دوره اشاره و استدلال میکنه که سیاست‌های اقتصادی هاشمی
به جای بهبود زندگی مردم به سود گروه کوچیکی از افراد با نفوذ تموم شد. این انتقاد در زمان انتشار کتاب که همزمان با رشد نارضایتی از نابرابری‌ها بود، با استقبال بخشی از جامعه مواجه شد. اما منتقدین گنجی باز هم اون رو متهم کردند که بدون سند و مدرک حرف زده و این مطالب رو نمیشه اثبات کرد. یکی دیگه از بخش‌های مهم کتاب انتقاد از تصمیم هاشمی بود برای ادامه جنگ ایران و عراق بعد از فتح خرمشهر در سال 1361. گنجی معتقد بود این تصمیم که باعث کشته شدن صدها هزار نفر و تخریب بیشتر کشور شد، به طور مستقیم به هاشمی به عنوان فرمانده وقت جنگ و یکی از تصمیم گیرندگان کلیدی برمیگرده. اون تو کتابش می‌نویسه: خون صدها هزار شهید و هزاران معلول را باید به گردن کسی انداخت که پس از فتح خرمشهر جنگ را ادامه داد. عالی جناب سرخپوش که در آن زمان قدرت را در دست داشت مسئول این فاجعه است. اون تو بخش دیگه از کتاب میگه اگر جنگ در سال 61 پایان میافت، نه تنها جان انسانهای بیشماری نجات میافت، بلکه کشور از ویرانی بیشتر در امان میماند. اما عالی جناب سرخپوش ترجیح داد قدرت را به بهای خون مردم حفظ کند. این انتقاد هاشمی را از قهرمان جنگ به چهره‌ای تبدیل کرد که گنجی اون رو مسئول یکی از بزرگترین اشتباهات استراتژیک ایران میدونست. البته اون روزها هاشمی از طرف جناح تندروی راست که خواهان ادامه جنگ بودن به خیانت متهم میشد که برای قبول قطعنامه 598 به خمینی فشار می آورد و گنجی با نوشتن این مقالات گویا میخواست چهره هاشمی رو از یک قهرمانی که به جنگ پایان داده به چیزی تبدیل کنه که مسبب ادامه جنگ بود و این قبل از انتخابات مجلس ششم برای جناح اصلاح طلب خیلی مهم به نظر می رسید. گنجی همینطور هاشمی رو به ترویج اقتدارگرایی و سرکوب صداهای دموکراتیک متهم کرد. اون معتقد بود که هاشمی چه در دوران ریاست جمهوری و چه بعدش سیستمی رو تقویت کرد که تو اون قدرت متمرکز بود و مخالفا جایی نداشتن. اون تو کتابش می نویسه عالی جناب سرخپوش نه تنها دموکراسی را نمیخواست، بلکه سیستمی را پایه‌گذاری کرد که در آن هر صدای مخالفی خفه میشد. او معمار نظامی بود که در آن قدرت نه مردم حرف آخر را میزند. اون تو بخش دیگه‌ای به نقش هاشمی در سرکوب مطبوعات و روشنفکرها اشاره میکنه و مینویسه در دوران او روزنامه‌ها تعطیل شدند، نویسندگان زندانی شدند و هر کس که جرأت انتقاد داشت به حاشیه رانده شد. این میراث عالی جناب سرخپوش است. اما کتاب که منتشر شد تا همین حالا هم موافقین و مخالفین سرسختی داشته که اینجا به بعضی هاشون اشاره میکنم. نظرات درباره کتاب به شدت دو قطبیه. بعضی ها اون رو شجاعانه و افشاگرانه، در حالی که یه عده دیگه اون رو غیر مستند و مخرب میدونن. موافقین کتاب عمدتاً از بین اصلاح طلبان تندرو، روشنفکرای مستقل و فعالان دانشجویی بودند که در وهله اول مقالات و بعد کتاب رو گامی جسورانه در راستای شفافیت و دموکراسی میدیدند. قوچانی که اون زمان از نویسنده‌های برجسته مطبوعات اصلاح طلب بود، کتاب گنجی رو به عنوان نمادی از شجاعت روزنامه‌نگاری تحقیقی ستایش کرد. اون زمستان 1378 تو مقاله‌ای در روزنامه عصر آزادگان نوشت کتاب گنجی شجاعتی بی‌نظیر در افشای تاریک‌خوانی قدرت بود و نشان داد که حتی در اوج اصلاحات باید از نقد بیرحمانه نترسید. این اثر افکار عمومی را بیدار کرد و پرسشگری را در جامعه زنده نگه داشت. گنجی با این کتاب ثابت کرد که روزنامه‌نگار واقعی کسی است که خطوط قرمز را می‌شکند و بهای آن را می‌پردازد، نه اینکه در سایه امن قدرت قلم بزند. احمد شیرزاد از فعالان جنبش دوم خرداد و نماینده اصلاح طلب مجلس ششم کتاب رو ابزاری برای افشای گذشته دونست. اون بهار سال 1379 تو مصاحبه‌ای با روزنامه خرداد گفت گنجی با این کتاب پرده از واقعیتی برداشت که سالها زیر سایه قدرت پنهان مانده بود. ما نمیتوانیم ادعای اصلاحات کنیم و همزمان چشممان را بر جنایاتی مثل قتل‌های زنجیره‌ای ببندیم. این کتاب نشان داد که گذار به دموکراسی بدون مواجهه با کسانی که در رأس این سیستم بودند ممکن نیست. هرچند لحنش تند بود، اما این تندی لازم بود تا مردم بیدار شوند.
هاشم آقاجری از روشنفکران دینی و حامی اصلاحات هم که حکم اعدامش تو 1-2 سال بعد کلی جنجال به پا کرد، از کتاب حمایت کرد. اون تابستان 1379 تو سخنرانی در دانشگاه تهران گفت: کتاب عالیجناب سرخپوش یک سند تاریخی است که نشان می‌دهد چگونه قدرت در ایران به شکلی پنهان و غیر پاسخگو عمل می‌کند. گنجی با این اثر نه تنها هاشمی را نقد کرد، بلکه کل سیستمی را به چالش کشید که در آن شفافیت قربانی قدرت طلبی می‌شود. این کتاب تلنگری بود به همه ما که برای دموکراسی باید هزینه بدهیم و از افشای حقیقت نترسیم. اما مخالفین کتاب از طیف‌های مختلفی از جمله محافظه‌کارا، بعضی از اصلاح طلبان میانه‌رو و روشنفکرای محتاط بودند که کتاب رو غیر مستند، تندرو یا مخرب می‌دونستن. زیدآبادی که خودش از منتقدین نظام بود، از رویکرد گنجی انتقاد کرد. اون بهار سال 1379 تو مقاله‌ای در روزنامه بهار نوشت: گنجی با زبان تند و اتهامات بدون سند نه تنها به اصلاحات ضربه زد، بلکه بهانه‌ای به دست محافظه‌کاران داد تا مطبوعات را ببندند و آزادی بیان را محدود کنند. این کتاب بیشتر هیجان زده بود تا مستدل. اگر قرار است نقد کنیم باید با اسناد محکم باشد، نه با حدس و گمان و شعارهایی که فقط خشم را شعله‌ور می‌کند و نتیجه‌ای جز سرکوب ندارد. حسین شریعت مداری که اون زمان سردبیر کیهان و از چهره‌های جناح محافظه‌کار بود، کتاب رو توطئه‌ای علیه نظام معرفی کرد. البته اون زمان هنوز رابطه کیهان با رفسنجانی خراب نشده بود و از سال 84 بود که با ظهور محمود احمدی نژاد و کنار رفتن دشمن اصلی شریعت مداری یعنی اصلاح طلبها، قلمش در خدمت تخریب رفسنجانی قرار گرفت. به هر حال شریعت مداری اردیبهشت سال 1379 در حمایت از هاشمی و رد ادعاهای کتاب تو سرمقاله کیهان نوشت: کتاب گنجی چیزی جز یک پروژه صهیونیستی آمریکایی برای تخریب ستونهای نظام نیست. او با اتهام زنی به هاشمی رفسنجانی که یکی از خدمتگزاران بزرگ انقلاب است، سعی کرد وحدت ملی را خدشه‌دار کند. این قبیل نوشته ها نه نقد بلکه خیانت به خون شهداست و باید با قاطعیت با آن برخورد شود. عباس عبدی از اصلاح طلبان میانه‌رو هم نسبت به کتاب نقد داشت. اون زمستان 1378 تو مصاحبه‌ای با روزنامه همشهری گفت: گنجی با این کتاب به جای کمک به اصلاحات به جنبش ضربه زد. ما باید با نقد سازنده و مستند پیش برویم، نه با اتهاماتی که سند محکمی پشتش نیست. این کار فقط محافظه‌کاران را قوی‌تر کرد و به آنها بهانه داد تا خاتمی و جبهه دوم خرداد را تحت فشار بگذارند. اصلاحات نیاز به عقلانیت دارد، نه هیجان زدگی که نتیجهش زندان و تعطیلی روزنامه‌ها باشد. این انتقادات از طرف افراد دیگه بعدها هم ادامه پیدا کرد. محسن هاشمی، پسر بزرگ اکبر هاشمی رفسنجانی، مهاجرانی رو حامی این کتاب معرفی کرد. محسن هاشمی میگه: اصلاح طلبان تندرو در سالهای 76 تا 78 علیه ما شایعات راه انداختند. در زمان وزارت فرهنگ آقای مهاجرانی کتاب عالیجناب سرخپوش چاپ و بارها تجدید چاپ شد. از طرف دیگه فائزه هاشمی هم وقتی توی مصاحبه درباره کتاب عالیجناب سرخپوش ازش میپرسن اینطور میگه که آقای گنجی بعد از مدتی از انتشار این کتاب اظهار پشیمانی کردند. او در مصاحبه‌ای گفته بود که اشتباه کردم و این اتهامات به آقای هاشمی درست نبود. به نظر من این کتاب بیشتر از روی احساسات و جو آن زمان نوشته شد تا واقعیت. پدرم هیچ وقت از این اتهامات ناراحت نشدند و حتی میگفتند این حرفها بخشی از فضای سیاسی است و باید تحمل کرد. البته اونجور که ما بررسی کردیم، گنجی هیچ وقت به این ادعا جوابی نداد و مصاحبه‌ای از گنجی که به اشتباهش اذعان کرده باشه را هم پیدا نکردیم. تا سال 1387 که گنجی با BBC فارسی مصاحبه داشت، حرفی از کار اشتباه نبود و اتفاقاً تاکید داشت که اگه به اون زمان برگرده دوباره همون راه رو میره. حتما اگه شما به موردی برخوردید تو بخش کامنت ها برامون بنویسید. صادق زیبا کلام هم تو مصاحبه‌ای غیر از اکبر گنجی اسم افراد دیگه ای رو هم جزو این پروژه میاره و میگه کسانی که وی را عالی جناب سرخپوش یاد میکردند امروز به اشتباه هولناک خود پی بردند. اصلاح طلبان تندرو مانند اکبر گنجی
عباس عبدی، موسوی خوئینی‌ها و محمد قوچانی متوجه شدند ضربه‌ای که به هاشمی وارد می‌کردند به ضرر اصلاحات بود و آنگونه که وی را مورد هجمه قرار دادند اشتباه ترین سیاست ممکنه بود و شاخه ای را می‌بریدند که خود بر روی آن نشسته بودند. مخالفین کتاب این رو هم میگفتند که انتقادات گنجی تو 4 حوزه‌ای که بهش اشاره کردم با اینکه تند و جنجالی بود اما اسناد محکمی ارائه نشد و بیشتر روی تحلیل‌های شخصی و فضای سیاسی اون زمان تکیه داشت. اونا میگن گنجی با استفاده از زبان کنایه و نمادین سعی کرد هاشمی رو از چهره محترم به شخصیتی مرموز و مسئول مشکلات مختلف تبدیل کنه. برای مثال در بخش مربوط به قتل‌های زنجیری اون به جای مدرک مستقیم از سوال پرسیدن استفاده کرد تا ذهن خواننده رو به سمت نتیجه‌گیری مورد نظرش هدایت کنه. در بحث فساد اقتصادی هم اون به گزارش‌های کلی و شنیده‌ها استناد کرد بدون اینکه جزئیات مشخصی از تخلفات ارائه بده. تو مقدمه کتاب جمله‌ای هست که مخالفین بهش استناد میکنن تا رویکرد گنجی رو ترکیبی از اتهام، کنایه و تصویرسازی برای تأثیرگذاری روی مخاطب بدونن. عالی جناب سرخپوش با لباس سرخ قدرت در پشت پرده‌ای از راز و رمز ایستاده و دستانش به خون و ثروت آلوده است. او نه تنها گذشته را تباه کرد بلکه آینده را نیز به گروگان گرفت. اما خود هاشمی رفسنجانی در مورد این کتاب چه نظری داشت؟ اکبر هاشمی رفسنجانی که هدف اصلی انتقادات گنجی بود به این اتهامات جواب داد و اونها رو بی اساس دونست. اون تو خاطراتش به طور مستقیم به کتاب اشاره کرده و نوشته این اتهامات بی اساس و از سر کینه‌توزی است. من هیچگاه در قتل‌ها نقشی نداشتم و اینها برای تخریب من و نظام ساخته شدند. کسانی که این حرفها را میزنند یا از تاریخ بیخبرند یا عمدن میخواهند خدمات انقلاب را زیر سوال ببرند. من در دوران جنگ و سازندگی همه تلاشم را برای کشور کردم و تاریخ قضاوت خواهد کرد که چه کسی راست میگوید. اون همینطور تابستان 1379 تو مصاحبه‌ای با روزنامه انتخاب گفت این کتاب و حرفایی که گنجی زده است بیشتر از اینکه به من ضربه بزند به خودشان و آرمانهایشان آسیب میرساند. من نیازی به دفاع از خود ندارم چون مردم میدانند که چه کردم. این اتهامات بازی سیاسی است که هدفش تضعیف نظام و ایجاد تفرقه است. من همیشه برای وحدت کار کردم و این حرفها را جدی نمیگیرم. اما از عاقبت کتاب و نویسندش بگم. همونطور که اشاره کردم بعد از انتشار اولیه در بهار 1378 توسط انتشارات طرح نو کتاب با استقبال چشمگیری مواجه شد. این استقبال که نتیجه فضای باز نسبی دوره اصلاحات و آتش جامعه برای نقد قدرت بود باعث شد نسخه های اولیه به سرعت نایاب بشه. اما این موفقیت کوتاه مدت بود. با افزایش فشار محافظه‌کارا و نهادهای قضایی که کتاب رو تهدیدی برای نظام می‌دونستن، وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی که مجوز انتشار رو صادر کرده بود، تحت مدیریت عطاالله مهاجرانی مجبور به عقب نشینی شد. نقطه عطف این ماجرا کنفرانس برلین در فروردین 1379 بود. گنجی که به عنوان یکی از سخنرانها تو این کنفرانس شرکت کرده بود، تو سخنرانیش نظام رو نقد و دوباره اتهامات داخل کتاب رو بیان کرد. این کنفرانس که توسط بنیاد هاینریش بول آلمان برگزار شد و تعدادی از روشنفکرا و فعالای ایرانی تو اون حضور داشتن، به بهانه‌ای برای سرکوب اون افراد تبدیل شد. همون زمان قوه قضاییه تحت مدیریت محمد یزدی دستور توقف انتشار کتاب رو صادر کرد و اون رو تو فهرست آثار ممنوعه قرار داد. نسخه های موجود تو کتاب فروشی ها جمع آوری شدن و چاپ های جدید هم متوقف شد. انتشارات طرح نو هم تحت فشار قرار گرفت و نتونست دیگه در این زمینه فعالیت کنه. عاقبت نویسنده هم دست کمی از کتاب نداشت. بعد از کنفرانس برلین، گنجی 3 اردیبهشت 1379 به محض ورود به فرودگاه مهرآباد تهران بازداشت شد. قوه قضاییه که تحت کنترل محافظه‌کارا بود، گنجی رو به اتهامات سنگینی از جمله تبلیغ علیه نظام، توهین به مقدسات و تشویش اذهان عمومی متهم کرد. بخش‌هایی از کتاب عالی جناب سرخپوش به عنوان مدرک علیه اون تو دادگاه استفاده شد، به ویژه اتهاماتی که به هاشمی و قتل‌های زنجیری اشاره داشت.
محاکمه گنجی پاییز 1379 شروع و به یکی از جنجالی‌ترین پرونده‌های قضایی دوره اصلاحات تبدیل شد. دادگاه به صورت غیرعلنی و تحت نظارت سعید مرتضوی دادستان وقت تهران برگزار شد. مرتضوی که به سختگیری علیه مطبوعات و فعالین سیاسی شهرت داشت، گنجی را به عنصر ضد انقلاب متهم کرد و خواستار مجازات سنگین شد. دی ماه 1379 گنجی به 10 سال زندان و 5 سال تبعید داخلی محکوم شد، اما این حکم تو دادگاه تجدید نظر اردیبهشت 1380 به 6 سال زندان تغییر پیدا کرد. دوران زندانی بودن گنجی هم بدون اتفاق نبود و اون از زندان هم به رهبر جمهوری اسلامی نامه نوشت و حکومت رو نقد کرد. بالاخره هم بعد از اعتصاب قضای طولانی و ضعف جسمانی شدید از زندان آزاد شد و بعد از یه مدت چون امکان فعالیت تو ایران رو نداشت به خارج از کشور و آمریکا رفت. گنجی بعد از این به نوعی تبعید از فعالیت سیاسی مستقیم فاصله گرفت و بیشتر به کار فکری و نوشتن مشغول شد. اون سال 1387 تو مصاحبه‌ای با BBC فارسی گفت: من بهای حقیقت را پرداختم اما پشیمان نیستم. اگر دوباره برگردم همین راه را میروم. به پایان این قسمت از ویدئوهای قاب تاریخ رسیدیم. تلاش میکنم تو این مجموعه از ویدئوها به چراهایی از تاریخ معاصرمون جواب بدم و خوشحال میشم اگه شما هم در مورد موضوع طرح شده نکاتی، منابعی یا نظری دارید حتما در بخش کامنت ها بنویسید که هم من و هم سایر دوستان ازش استفاده کنیم. ویدئومون رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید تا از انتشار قسمت‌های جدید با خبر بشید. ممنون از همراهیتون. خدا نگهدار.